بسم الله الرحمن الرحیم. یکی از راههای معرفت امام زمان علیه السلام که خدا به عنوان گیفت، به عنوان یک هدیه انسان را میده و او اوج میتونه انسان بگه که معرفت امام را حاصل میتونه. علاوه از اینکه در خدمت شما گفته بودم روایات را انسان توخ کنه، کتابها را بخونه، هیستوری امام زمان را بخونه، آرتیکلز وغیره کلیکایشته بخونه و دویمنیش که عقل بود، از راه های عقل هم میتونه صفات امام زمان را یا درباره مهدویت مطالب را بفهمه، وجود امام زمان علیه السلام را ثابت کنه. یکی از راهایش گفتم که تقوا هست، تقوا الهیه. دمونی قرآن هم دمونی روایات هم ده امام علی علیه السلام یک روایت بسیار مهم امی سیره را بیان کرده و آقای جوادی عملی توضیح هم داده درباره سیدن راه که مهمترین چی راه شهود است. شهود انسان از راه تقوا میتونه حاصل کنه. خداوند متعال یک چیزهایی عطا مونه که اگر انسان در حد اقل کارهای بد انجام نده و گناه نکنه، معصیت الهی را انجام نده و واجبات خود انجام بده، خداوند راه ها را برش وازمونه، بسیار راه ها را وازمونه. یکی از راه های مهم شی راه معرفت امام زمان علیه السلام هسته. منی تقوا و پرهیزگاری که علما بسیار تاکید کرده و بسیار انسان رایش یک رکاوٹ کلان است و او کار بد و کار زشت است، او مال حرام است. مال حرام خوردو انسان را نابود مونه. حتی اثرات مال حرام برای اولادهای انسان هم از خود تاثیرات یا اثرات منفی داره. لذا جایی که توخکنی مال حرام باشه یا مال حرام یا رزق حرام باشه، انسان در خانه خو بیره دیگه، او امکان بسیار قویه بلکه حتمیه که رایشی از ولی خدا، رایش از امام خوب جدا شونه. معرفت که کجا انسان میتونه که مال حرام که شکم خو پر کده، گوشت و پوست که پر کده، یعنی گوشت و پوست خو جور کده، اونجی انسان میتونه که حتی در روی امام زمان علیه السلام هم استاده شونه. پروردگار عالم مور حفظ کنه از مال حرام خوردو و از مال مردم را که مخری ناجایز، چی دکاندار باشه، چی اونار که تو قرض میدی قرض تور نمیده، یا در کاروبار باشه، شراکت باشه، اگر هزار طریقه مال حرام خورده باشی باید خود محفوظ بیلی. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.